سلام به مخلصان عزیز و ایزدمند، سلام به مردم شریف تاجیکستان، سلام به مهاجرانی که بیرون از وطن هستند. مخلصان عزیز و ایزدمند، برادران گرامی قدر، دوستان بسیار عزیزی که ما دوستتان می‌داریم، امروز ما این نوار رو به کدام خاطر کردیم؟ ما در سامانه خودمان، یعنی که در سامانه شکرخند، یک نوار با نام هزلنوش پرداخته بودیم. رولیک 5 دقیقه عبارت بود. خب این مدت یک 6-7 ماه پیش بود. در اما کامنتاری ها بسیار خواهش کردن مخلصان عزیز که اکای سایجان برادر عزیز همین نواری هزلنوش رو با پورگیش پرتون ما تماشا کنیم. امروز ما تصمیم گرفتیم که همون نوار هزلنوش رو تنظیم کردیم و پیشکش شما گردونیم. این نوار 2 سال پیش ثبت شده بود در عید نوروز و همین خاطر ما درخواست های شما رو به نظر گرفته امروز آماده کردیم برنامه را. حالا میخوایم که پیشکش شما تماشاگران عزیز گردونیم. خب تماشا که کردید لایک مانده رو فراموش نکنید مخلصان عزیز، چون که لایک های شما، دستگیری شما این پیشروی ماست. باقی در امان الله باشید. خداوند شما را نگهبان باشه. برادرایی که در مهاجرت در غریبی هستید، خداوند به دست پر به نعمت ارزانی به تن صحت برگشتنتان را الله مهربان نصیب و روزی گرداند. مرحمت تماشا کنید، حلاوت ببرید. فرشو آها رفته خواهشی خندیدن دارید از طاقت کنید ببینید و راحت کنید. بیننده های عزیز، مهمانان رو با برنامه تکلیف می نماییم. مرحمت تحت رقم 1 سعید ایدیر، تحت رقم 2 باشد باقی گل سعید و تحت رقم 3 زیاویدین نورزاد و تحت رقم 4 باشد مولوده رجب و اشتراکچی تحت رقم 5 احمد اصلبکر، تحت رقم 6 باشد مولوده رجب و تحت رقم 7 اهلیدین اسامیدینov و تحت رقم 8 و اشتراکی نهایی صاحب نظر سعید. و وقت رو زیاد نمیگیریم و میگذاریم به دور نخست که نام دارد پریس کانفرانسیا. پس که ما گفتیم دور یکم دور پریس کانفرانس است، ما با تیم یکم یعنی تیم دلکشا 10 سوال ناپورا پیشنهاد میکنیم و شما میتوانید این سوال ها را با پاسخ‌های هزل‌آمیز خود پورا نمایید. آماده اید؟ پاسخ‌ها باید حاضر جواب باشند، تیزتر باشند و شوخی‌آمیز باشند. یکم سوال. مثل مار زهردار است کی؟ بغگل. از او همه بیزار است. کسال. من به آنجا نمیروم. به کجا؟ بیمارخانه. نجاتی سراینده فریبی تویدار. این چیزا رو شما نقض میدونین سراینده؟ سرود خوندم. یه بار دیگه تکرار کنه ببخشید. نجاتی سراینده فریبی تویدار. آشه که بر وقت پخته میشه و سحری. لباسش سفید دستش با امید کی؟ دکتر. قاعده برای او مهم نیست، مهم چیزی دیگر است. خب پیاده‌گرد است، منظورش که از راه بگذرد. تشکر زیاد. قاعده رو حرکت دقت نمیده. با آنجا که رفتی میافتی با کجا؟ چخوری؟ نخودی پیش قاشق نشو کی؟ ای معرکه سرود میکنه. عاقبتش پشیمانی چی؟ هر کاری که معقول نیست گناه. تو دعوتی نباشی؟ اونجا نرو. تشکر زیاد. میگذاریم به تیم دوم. نخود دلش از سنگ باشد. ماشقه رو شنیدن از دور خوش است، دیدنش از نزدیک نه. آواز دهل شنیدن از دور خوش است. در چهرهش دایم ابر و بارون است. کی رو؟ آدم بدتینت رو، عاقبتش زیر چاه. آنه که برای دیگران چاه میکنه. از دیدنش چشمت خیره می شود. شما رحمت. برای من یک تبسم کند بس است. کی؟ خانم که در پهل خیلی خوب. آنا نو روحش را یافتم. چی رو؟ برنامه شما رو
با شیرین گفتن دهان شیرین نمیشه. در آخر ماه ما برایش سخت بیقرار میشویم. معاشی که میگیریم. هرچند زیاد باشد باز کم است. چی؟ پول. تشکر زیاد. یک کفکوبی برای تیم دویم یعنی تیم لطفی لطیف. میگذاریم و تیم سومنک. سوال ها آماده باشید. به او گلستان خور است. گلوخی. تشکر. در میان باشد قامت راست است. اما جون یک یادم که گرچه پیرم تو شب تنگ در آغوشم گیر آش به او نمی شود و نمک. برای بوسه کردن حجت دارند کی؟ احمد و خیل سیر در دلش نمی پاید کی رو؟ آدمی بی‌طاقت همین که ایت شد پیدا می شوند آخه همه کودک ها دیگه پیدا میشه. یک روزی بهار 100 روزی زمستون از دوست درویه پرهیز چی چیز است که آن را انجام دهی مردی؟ مردی نبود فتاده رو پوز زدن. گر دست فتاده رو بگیریم. تشکر. یک کفکوبی برای تیم سومنک. برای دستگیری. خوش میگذاریم به تری چهارم صدای بلبل. یعنی از او هزار از کی؟ از بالا. و چی و؟ از بالا. بابا خواب بیرو کی؟ که بیبی هم اومد. با آن من هم سرایندگی کرده میتوانم. فنگرام. با آدمی ترسانچک به شکار نرو. چرا؟ گرگ میخواد. با گوش نبو بدیل نگیر. سخنی بد رو. رو از خودش پرس. از کی؟ از آدمی که کار میفرماید. نوری دیده تاج سر. مهمان. به او لباس تنم قرب و وزن ندارد. تن. چوخر در گل بماند. کی؟ هر آن کس که آداب و آدمگری را نداند. تشکر زیاد. یک کفکوبی میکنیم و تا آنی که به دور دیگر میگذاریم برای زنده تر شدن رفتی برنامه و حاضر جواب شدن شما یک سرود میشنویم از سراینده مولوده رجبова. مرحمت. رفتیم. بروی گل و سبز و توران آمد
تشکر. میگذاریم به دور دوم. پیش از دور دوم از همکارمون نظر خواهش میکنیم به هر یک تیم یک تخمی پیشنهاد کنیم. دور دومی برنامه بسیار دور جالب و خاطرمان است. زیرا این بازی در نوروز صورت میگیرد. شاید شما در خودی که در بزرگی این بازی را انجام بدهید و این برای خوردن نیست و این بازی را نصیبه هم بسیار دوست می‌دارد. بازیش را نه خوردنش را. مثل چی بازی؟ یعنی تخم جنگک، تخم بازی. در این دور از هر تیم یک نفری اشتراک می‌کند. شما انتخاب کنید که کی اشتراک کنید. هر اون نفری که غالب میآید، یعنی تخم کسی که نمیشکند و از نفر دیگر میشکند، با نفری که تخمش کسکک است یگان پیشنهاد یا یگان سفارش میدهد که آن را اجرا میکند. ما انتخاب کردیم. من از دیگر تیم های هم دو نفر پیش میبرند و با صدای ان همین پوفر بازی شروع میشود. ظفر جان شما همچون اعضای جوری حساب میشه باید شما گپ زنید که رقم یک باید زنید. نه رنگ بینو حال کن. شما من رو زنید من نمیرم نمیشم. مرحمت من انا یکیتونه کروپ میپلان گیره نه زیاد اینجا اخیلی شد تماشا بینا تیم دیگر یک کف کوبین برای والیبال. پس دو نفر ما سعید و صاحب نظر بین هم خوازمایی میکن. پس سعید امکانیت دارد که به هر سه نفری مغلوب شده سپارش دهد و اونها یک یک اجرا کنند. بیننده تماشا شوی التماس بازم سبک زیادین جان همین موسیقی جنجالیه که همه وقت در خونه کمپیش که جنجال میکنه کودکا که جنجال میکنه همه که جنجال میکنه من هر سجده هر دورم برای که شما پیروزید. از شما خواهش میکردم که وقت کلاس نشون تیدو از شما خواهش میکنم اکای صاحب نظر که یک 4 مصرع از استاد ظفر لازم با همه آواز تخوان باشه. مرحمت زیادین جان. ای کامپیر در کجا میگردی؟ دیروز دوخ کشیده بودی کنی دوخ مسکت کو تشکر. یک کف کنیم. زیادین دوری پیریش هم دیدم. سلام باشه استاد. مرحمت. گل پیشی تو آموخته نازک بدن را بلبل زی تو آموخته شیرین سخن را لا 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 لا. مرحمت. آها کنی آخه یک کلاسوی با فکرم می در کدام شهر شما همین گستر رو رفته کلاسوی می پریدگی را دیده که نه سلامت باشه. قبول چون برای به دور دیگر گذاشتن یک سرود از ضیاءالدین نورزاد میشنویم. پس هم میگذاریم به دور سیوم. رفتیم. وقت بهارت میروه یار از کنارت میروه صبر و قرارت میروه